شجاع خلیلزاده. شجاع جان سلام، خوشحالم دارم میبینمت با اینکه دوریم و خیلی هم دلم برات تنگ شده. عیدت هم مبارک. اول از همه عید شما هم مبارک باشه. امیدوارم که هر جا هستی همیشه خندون باشی، مثل همیشه ببینیم تو شاد باشی. امیدوارم که هر چی زودتر هم این کرونا تموم شه، مردم بتونن روزای بهتر از الان داشته باشن. مثل گذشته یه سال شده فکر کنم کرونا اومده، امیدوارم هر چی زودتر واکسن هم بزنن و همه جامعه در سلامت کامل باشه. شما کرونا که نگرفتی؟ من خدا رو شکر نه نگرفتم، چون واکسن زدم. دو دوزت رو زدی؟ من دو دوزش رو زدم. آره. خب یعنی الان توی قطر واکسیناسیون همه زدن؟ 90% قطر زدن الان، خدا رو شکر، چون اینجا روند واکسنش خیلی خوب بوده. چون الان فکر کنم تو ایران فکر نکنم 5% هم زده باشن. امیدوارم که مردم حقشون بیشتر از ایناست، همشون امیدوارم که زودتر بزنه بتونن به اون شرایطی که بهتر باشه برگردن. چون الان ما اینجا کرونا خیلی کم میبینیم. ما دو تا عزیز خیلی دوست داشتنیمون رو از دست دادیم، واقعا هم ناراحت شدیم هممون. امیدوارم که همچین صحنه‌ای دیگه نبینیم تو کشورمون. علی انصاریان و مهرداد میناوند خاطره داشتیم، معاشرت می‌کردیم. من با علی آقا انصاریان نه زیاد، ولی با آقا مهرداد رفت آمد خانوادگی داشتم، یکی از دوستای صمیمی خودم بود. واقعا ناراحت شدم. روحش هم شاد باشه، امیدوارم که خدا به خانواده‌اش هم صبر بده. شجاع میگم رفتی الان قطر خوش تیپ تر شدی به نظرم. نه والا اینجا چون هواش کثیف نیست، دود و این چیزا نیست، هواش تمیز، خدا رو شکر، پوست شفاف میکنه. خانوادت چیز زدن؟ واکسن زدن؟ یعنی همسر کنار شما واکسن زدن؟ آره، من خانومم واکسن زده، چون اینجا با خانومم هستی، خانوادم که نیستن. بقیه بازیکنام که اینجا همشون زدن. تو رفتنت خیلی سخت بود و خب طبیعتاً عرقی که به پرسپولیس داشتی به عنوان یک بازیکن با غیرت، خیلی وقتا این علاقت و عرقت به پرسپولیس باعث شده بود توی دورانی اصلا به تیم ملی هم دعوت نمی‌شدی، یعنی به خاطر اینقدر پرسپولیسی بودنت. اما الان شکر خدا توی قطر خیلی موفقی، بازیکن کلیدی و ارزشمند نام می‌برن ازش و مدافع ارزشمندی هستی. از اون روزا بگو. اولش که من بازم میگم همه چیمو مدیون پرسپولیس و هوادارشم. من شرایط خیلی سخت بود برام که اومدم اینجا، چون از پرسپولیس چیزی که من واقعا پرسپولیس دوست داشتم همه میدونن، تمام کارام دیدی بود، ولی یه سری صحبته که پیش بود واسه رفتن من. من 1% مقصر رفتنم نبودم. اونایی که نزدیکای منن میدونن، یه سری پیجایی هم پیدا میشن که میگن لوگو بوست کرده. قضیه لوگو بوست کردن من به همه بگم، تا حالا جایلام نکرده بودم، الان جلوی شما دارم میگم، اینم ویدیویی دارم میگم. ما باشگاهمون عکاسمون اومد گفت که عکس بگیریم، همه انواع مدل و عکس ها رو بگیریم. ما هم گفتیم اوکی. گفتم این عکس ها بیرون که نمیاد. گفت اصلا عکس ها رو بیرون نمیدیم. ما که وقتی قراردادمون رسمی شد دقیقا هم اومدن همون عکسی که من لوگو رو بوست کرده بودم داده بودم بیرون. منم صحبت کردم، گفتن که اشتباه شد و فلان از این هم درسته که عکسی که پخش شده بود کارش نمیشه کرد. چون از قبلم من اینجا یه منیجر ایرانی هم بود، بهش گفته بودم که همچین کاری حواستون باشه این عکس پخش نشه، چون واسه بارش که گفتم من این کار انجام دادم. ولی عکس پخش شد که گفتن لوگو بوست کرده فلان از این حرفا. گفتم من لوگوی پرسپولیس با دلم بوست کردم، هنوزم که هست میگم من واقعا همه چی مدیون پرسپولیسم، ولی منو بیرون کردن از پرسپولیس. دوباره میگم اصلا اینجا الان یعنی آقای رسول پناه رفته برمیگردی؟ آقای رسول پناه رفته. آقای رسول پناه امیدوار بودم که زودتر بره نرفت، چون ما رفتیم آقای رسول پناه رفت. بسیار آدم دروغی بود، بسیار آدم دروغی بود، آدم صافی نبود. رفتیم، من رفتم تو باشگاه واسه قرارداد تمدید قراردادم، گفت که میتونی پولتو بدی از اینجا بری، هم مردم خودشونو بذارن جای من. همینجوری همینطوری گفت میتونی پولی رضایت‌نامه‌تو بدی از اینجا بری. به همین واضحی که من دارم این صحبت‌ها رو تا حالا نکرده بودم، نخواستم بکنم. یه سوالی از همه من میکنم، جواب منو بدن. میگن اون بازیکنی که غیرت داره، اون بازیکنی که تعصب داره. غیرت و تعصب من رو تیمم 3 سال داشتم، واسه من زندگی شد. من یه خونه واسه خودم نداشتم تو 3 سال 4 سالی که زدم تو پرسپولیس بازی کردم. آیا این مردم 4 سال دیگه فوتبال من تموم شد میگن بیا این 100 تومن مال تو این خونه رو بخر؟ هیچ چیزی نمیگم، میگم پولتو گرفتی. من همین الان از پرسپولیس 3 میلیارد طلب دارم، همین الان. مگه من قراردادم چقدر بود که 3 میلیارد از پرسپولیس طلب دارم؟
من بازیکنی بودم که اولین نفر تمدید کردم، کمترین پول گرفتم، اون موقع با تعصب بودم. تو این 4 سال یک بار حرف پول زدم بی غیرت شدم. قرارداد رو همه رو بیان شفاف کنین من تو 3 سال چقدر گرفتم. من اولین نفر رفتم تمدید کردم، کمترین پول گرفتم، یک کلمه حرف نزدم، بازی کردم. هیچ وقتم واسه تیمم باشه درست نکردم. یک سال فقط رفتم، من 30 سالم شده بود. من کی باید پول در بیارم وقتی دیگه نمیتونم، سنم بره بالا، کجا میخواد پول بده بهم؟ به من گفتن سقف رو میدیم تو وزارت ورزش، میتونین از آقای رغبتی هم بپرسین. گفت سقف رو میدیم. گفتیم اوکی. گفت فردا برو رو باشگاه امضا کن. منو 3 روز کاشتن. صبح بعد از اون گفتم فردا صبح بیا باشگاه. فرداش میگفتن از سوپرانو نیست. پس فردا میگفتن فلان کس نیست. من 4 روز موندم. پیشنهاد 3 تا 4 تا از باشگاه قطر هم داشتم، صبر کردم تا روز آخر. عملا گفتن نمیخوایمت. من با آقای یعیام صحبت کردم. آقای یعیام در موضوع در جریان همه موضوعی من بود، بهشم گفتم، توضیح دادم براش، گفتم اینجوریه. گفت هرجوری خودت تصمیم میگیری. من تصمیمم بود تو پرسپولیس بمونم، ولی نخواستن. منم اگه از همینجا بازم هواداره پرسپولیس ناراحت شدن از من، که به قول خودشون میگن لوگوی تیم دیگر رو بوسیدی، عذرخواهی میکنم، چون اون عکس اصلا نباید میاد بیرون، چون تو باشگاهی بود. همه بازیکن همچین کاری رو میکنن ولی باشگاهشون بیرون نمیده. منم اونجا گفته بودم عکس رو بیرون ندین، چون واسه باشگاه، چون باشگاه از من خواست فلان کارو کن عکس بگیر، فلان کارو عکس. من نمیتونم به باشگاه بگم فلان کارو نمیکنم عکس بگیرم. امیدوارم که انسان پرسپولیس قهرمان شه، چون هر پشونه بیشتر از این از هواداری پرسپولیس. امیدوارم همیشه صحیح سالم باشن. ما دوستشون داریم. درسته به ما با من نامهربانی کردن، ولی من دوستشون دارم. هیچ وقت هم بی‌احترامی بهشون نکردم تا الان بیشترین فوشی که یه بازیکن خورد حالا من بودم. یک کلمه بی‌احترامی بهشون نکردم، چون خودشون میدونن من دوست داشتم دلی بود، نه مثل بعضیا سیاه‌بازی. ببین من رفته بودم سر تمرین، بهت گفتم هنوز سر تمرین همه حرف تو رو میزنن، هم سید خیلی سلام تو رسوند، هم محمد انصاری خیلی سلام تو رسوند. اصلا وقتی سر تمرین پرسپولیس بودی یه شور و هیجان دیگه ای واقعا پرسپولیس داشت. با همه شوخی میکردید، به اون صفای اون انرژیهی که واقعا شجاع داشت با همه فرق میکرد. بر میگردی آیا پرسپولیس؟ من این جلوتون پرسپولیس خونه منه. من این حرفا رو نگاه نمی کنم بعضیا بگم بر نگرد. من خونه من پرسپولیسه. من اصلا کاری با حرفای دیگران ندارم. من اونجا بودم، بهترین بازیام واسه اون تیم انجام دادم. از بچگیم عاشق اون تیم بودم. همم دیدن، چون من حرفامو دلی میزنم، خودشون هم میفهمم چی میگم. مثل بعضی سیاه‌بازی بلد نیستم. الان اومدم یه شرایط جدید دارم تجربه میکنم، ولی سی واقعیت بهتون میگم. حق بازیکنای پرسپولیس، حق بازیکنای ایرانی بیشتر از ایناست. به خدا قسم آدم یه سری چیزا رو میبینه واقعا میگه ما خیلی عقبیم. شجاع زبان اونجا چی کار میکنی؟ من فولم بده دادش کاری نداره که من که چیه چی کار میخوای بکنی؟ یواش اصلا ما میگیم برادر، اونا میگن برادر. چیزی نزدیکه، خیلی نزدیکه. حالا لهجهش فرق میکنه. من با مازندرانی یه خورده شقاطی دارم بهشون میگم، بعضی دیگه لهجهش داره. شجاع عید 1400 یه عید ویژه است. بالاخره فارغ از ژئوپلیتیکیش و از این حرفا، عملا عدد عوض میشه و قرن هم از نگاه مردمی عوض میشه. 1400 برای شجاع چجوری خواهد بود؟ دوست داری چه اتفاقی بیفته؟ بچه دار میشه 1400؟ نه بابا، خودم هنوز کوچولو هم. 1400 1399 که افتضاح گذشت، افتضاح واسه مردم ما، چون اصلا روز خوش ندیدم ملت ما. امیدوارم که هر چی زودتر اولین کرونا تموم شه، واکسن همه ایران واکسن بزنن، که مردم در سلامت کامل باشن. بعدش هم بعد اقتصادی عوض شه، مردم پولدار بشن، وضعشون خوب باشه، جیبشون پر پول باشه. 1400 امیدوارم که همین که جیبشون پر پول باشه شاد میشن. خودت 1400 فوتبالی چه جوری خواهد گذشت؟ ما حالا یه بازی 1400 یه بازی خیلی سخت داریم با یه تیم خیلی سخت. چمپیونز لیگ شانس منه دیگه. با یه تیم خیلی سخت با فینال لیست آسیا آدم بازی میکنه جلوش میترسه. با پرسپولیس بازی داریم، ما جام باشگاه آسیا. آره نمیدونم چی بگم. شجاع جان اگر میخواید عیدو به مردم تبریک بگی، من دیگه سوال خاصی ندارم. میخوای با مردم ایران با صحبت کنیم؟ فدات بشم علی جون. علی جون من این حرفا رو جایی نذارم تا الان. همم گفتن بیا صحبت کن. اولین جایی که صحبت کردم خودت بودی. خواستم صحبت کنم
با هوادارا پرسپولیس که انقدر محبت داشتن به من تا الان. شجاع ولی آرایشگر توسط شده مدل موها خیلی بهتر شده. خیلی بهت میاد. خیلی بهت به قرآن خودم درست کردم. به ولای علی خودم درست کردم موامو. ممنونم که دعوت کردی. میام ان شاء الله بعد از عید میام. دلتنگتونم داداش. بیا بالای سر ما خودت که میدونی که من آدمی ام که حرف میزنم. عزیزم. عملم میکنم. شجاع دمت گرم. برو مراقبت کن. قربونت برم. چکرت علی جون. فدات شم. آرزوی قهرمانی داداش براتون.